چین از یه ربات انسان‌نمای جدید به اسم تیانگونگ رونمایی کرده که میتونه با سرعت 6 کیلومتر بر ساعت بدوه. این ربات رو مرکز نوآوری ربات‌های انسان‌نمای پکن ساخته. اینکه یه ربات انسان‌نما بتونه با این سرعت بدوه، یه پیشرفت خیلی مهم تو دنیای رباتیک به حساب میاد. تیانگونگ اولین ربات انسان‌نمای کاملا برقی دنیاست که میتونه شبیه انسان بدوه. وزن این ربات 43 کیلوگرمه و قدش هم 163 سانته. بدنه سبک و مرکز ثقل پایینش باعث میشه موقع دویدن خیلی ثبات داشته باشه. این ربات حسگرهای مختلفی داره که بهش کمک میکنه محیط اطرافش رو ببینه و درک کنه. این حسگرها شامل حسگرهای دیداری، واحد اندازه‌گیری اینرسی و حسگرهای دید سه‌بعدی هستند. همچنین حسگرهای نیروی 6 بعدی داره که بهش اطلاعات دقیقی در مورد نیروی حرکاتش میدن. تیانگونگ میتونه بدون کنترل خارجی از رو شیب و پله بالا بره و خودش رو با محیط‌های مختلف وفق بده. تحرک و چابکی این ربات بهش اجازه میده که موقع برخورد با موانع یا زمین‌های ناهموار خیلی سریع و راحت راه رفتن خودش رو عوض کنه. ساخت تیانگونگ باعث میشه بتونیم از ربات‌های انسان‌نما تو کارهای مختلفی مثل عملیات جستجو و نجات، امدادرسانی تو بلایا و حتی صنعت استفاده کنیم. شرکت رباتسازی چینی لیمکس داینامیکس تو ساخت یه ربات انسان‌نما به اسم CL1 پیشرفت زیادی کرده. اونا با بهتر کردن الگوریتم‌های تشخیص محیط و کنترل بدن ربات بهش راه رفتن روی پله‌ها رو یاد دادن. این ربات حالا دیگه خیلی سریعتر از راه پله بالا میره. دیگه مثل قبل دوتا پا رو با هم روی یه پله نمیذاره، بلکه جابجا میکنه. در ضمن سرعت و قدرت تحرک کل بدنش هم بیشتر شده. این پیشرفت‌ها علاوه بر بروز رسانی نرم افزاری به خاطر تغییرات سخت افزاری هم بوده. مثلا بدنه ربات سبکتر و در برابر ضربه مقاومتر شده. CL1 از معدود ربات‌های انسان‌نمای دنیاست که میتونه با تشخیص لحظه‌ای محیط اطرافش از راه پله بالا بره. این قابلیت رو مدیون تکنولوژی کنترل حرکتی لیمکس داینامیکس، الگوریتم‌های هوش مصنوعی و البته سخت افزار و مفصل‌های حرکتی پرقدرتشه. مهمترین ویژگی این ربات انسان‌نما اینه که میتونه تو لحظه با تغییرات محیط مثل پستی و بلندی زمین خودش رو وفق بده و برعکس یه ربات معمولی که فقط یه مسیر مشخص رو میتونه بره، باهوشتر عمل میکنه. شرکت لیمکس داینامیکس ظاهراً اولین شرکت تو چین هست که تونسته از کنترل مبتنی بر درک محیط تو ربات‌های انسان‌نما استفاده کنه و اونها رو با موفقیت وادار کنه که به طور پویا از پله بالا و پایین برن و حتی سراشیبی رو طی کنن. شرکت چینی آستروبود یه ربات انسان‌نما به اسم S1 ساخته که تا سرعت 10 متر بر ثانیه حرکت میکنه و میتونه تا 10 کیلو بار بلند کنه. اونقدر سریعه که میتونه رومیزی رو از زیر یه دسته لیوان بیرون بکشه بدون اینکه لیوانا بریزه. اما این ربات فقط سریع نیست، بلکه خیلی هم دقیقه. تو ویدیو نشون میده که چطور کارهای مختلفی انجام میده. از باز کردن و ریختن شراب گرفته تا پوست کندن ظریف خیار، برگردوندن ساندویچ، جارو کشیدن و حتی نوشتن با خطی خوش. این توانایی ربات برای تقلید دقیق حرکات انسان نشون میده که پتانسیل یادگیری بالایی داره. شرکت آستروبود سال 2022 تو شهر شنژن تأسیس شده و ساخت این ربات حدوداً 1 سال طول کشیده و انتظار میره اواخر سال 2023 برای فروش عرضه بشه. شرکت مادر یعنی استراداس اینتلیجنس توسط آقای لی تأسیس شده که قبلا تو آزمایشگاه رباتیک بو و دانشگاه پلی‌تکنیک هنگ کنگ کار می‌کرده. شرکت چینی فوریر اینتلیجنس یه نسخه بروز رسانی شده از ربات فوریر GR1 رونمایی کرده و یه ویدیو گذاشته که توش این ربات داره نقش یه فیزیوتراپ رو بازی میکنه. حالا تو ویدیو معلوم نیست که حرکات ربات رو یا آدم کنترل میکنه یا هوش مصنوعی داره. ولی خب اگه بخوایم با اطلاعاتی که دادن بریم جلو، احتمالاً یه نفر کنترلش میکنه. چون شرکت فقط گفته که این ربات میتونه خودش تو محیطای شلوغ راه بره و از موانع جا خالی بده.
شرکت سازنده هم میگه که جی آروان یه بدل ایدئال واسه هوش مصنوعی عمومیه، ولی به نظر میاد هوش مصنوعی این ربات هنوز ساخته نشده. تو آینده قراره از جی آروان تو مراکز درمانی استفاده کنن، مثلا کمک به بیمارا که از روی تخت بلند بشن یا سوار ویلچر بشن. شرکت میگه که جی آروان میتونه موقع راه رفتن تعادلش رو حفظ کنه و کارهای مختلفی انجام بده. مدیرعامل فوریر اینتلیجنس گفته که میشه به جی آروان برنامه داد که بشینه، بلند بشه، بپره، از قاشق و چنگال استفاده کنه و با ابزار مختلف کار کنه. این یعنی میشه از جی آروان تو خونه به عنوان یه دستیار هوشمند یا تو برنامه‌های توانبخشی استفاده کرد. حتی میتونه یه همدم خوب برای افراد مسن تنها باشه. شرکت فستو تو ساخت رباتایی که شبیه موجودات زنده هستن دیگه تخصص داره. اونا قبلا مورچه ربات کانگورو و حتی یه نسخه رباتی از خرطوم فیل ساخته بودن. آخرین اختراعشون یه ربات عنکبوتیه. این عنکبوت تو صحراهای ساهارا زندگی میکنه و با شیرجه‌های معلق حرکت میکنه. جالب اینه که پروفسور ایگو اینبرگی که این عنکبوت رو کشف کرده، تو ساخت این ربات عنکبوتی به شرکت فستو کمک کرده. این ربات عنکبوتی 8 تا پا داره که 15 تا موتور اونا رو کنترل میکنن. واسه اینکه شیرجه بزنه از 2 تا پاش استفاده میکنه که خودش رو پرت کنه و 6 تا پای دیگه رو جمع میکنه و یه شکل چرخ‌دنده‌ای درست میکنه. اینجوری هم میتونه سریع حرکت کنه و هم از شیب‌هایی تا 5 درجه بالا بره. تو بدن این عنکبوت یه حسگر داخلی هست که بهش کمک میکنه موقعیت خودش رو تو فضا تشخیص بده و بفهمه کی باید بپره. حالا اگه بخوایم کاربردش رو بگیم، میتونه یه پیشاهنگ خیلی خوب باشه. میتونه آروم و بی صدا پشت سنگ‌ها، بوته‌ها و چیزهای دیگه حرکت کنه و اطراف رو چک کنه، ببینه خطر هست یا نه. اگه هم خطر باشه، میتونه توی حالت جمع شده خیلی زود فرار کنه. شرکت فستو و خفاش پرنده‌ای که شما رو شگفت زده میکنه. شرکت فستو فقط با اون ربات عنکبوتی باحال با اون رو سورپرایز نمیکنه. ربات خفاش پرنده بایونیک که این شرکت ساخته با قابلیت پرواز فوق‌العاده شبیه همتای طبیعی خودش یعنی خفاش همه رو متحیر میکنه. مهندسا همونطور که حدس میزنین از حرکات بدن خفاش الهام گرفتن. این ربات چه موقع استراحت و چه موقع پرواز تقریبا مو به مو حرکات یک خفاش زنده رو تقلید میکنه. مثلا میتونه وارونه آویزون بشه و با پنجه‌اش یه میله رو بگیره. موقع پرواز هم بالاشو باز میکنه و مدام بین بال زدن و سر خوردن جابجا میشه. مهندسا به جای اینکه از بادکنک‌های بادی برای بالها استفاده کنن، از ورقه‌های پارچه‌ای ساخته شده از یه جنس خاص که با 45000 نقطه به هم دوخته شده استفاده کردن. اگه خوب دقت کنی، شباهت زیادی به ساختار لانه زنبوری داره. به لطف این ساختار ویژه مواد، حتی اگه پارچه آسیب ببینه، ربات میتونه به پروازش ادامه بده و ارتفاعش رو حفظ کنه. خفاش پرنده یه سیستم حسگر مادون قرمز داره که اطلاعات محیط اطرافش رو به صورت بیسیم منتقل میکنه. این ربات میتونه به صورت نیمه خودکار پرواز کنه. شرکت چینی یونیتری روباتیک دوباره از ربات 4 پاش به اسم یونیتری B2 رونمایی کرده. این ربات میتونه با سرعت 6 متر بر ثانیه بدوه، تا 120 کیلومتر بار بلند کنه و با یه بار شارژ باتری بیشتر از 5 ساعت مداوم کار کنه. شرکت یونیتری روباتیک قبلا هم چند مدل ربات 4 پا ساخته بود، ولی حالا یه مدل پیشرفته‌تر به اسم B2 رو معرفی کرده. وزن این ربات 4 پا 60 کیلوگرمه. این سگ ربات میتونه تو حالت ایستاده تا 120 کیلوگرم و تو حرکت تا 40 کیلوگرم بار رو تحمل کنه. باتریش هم 2550 وات ساعته و میتونه بدون بار تا 20 کیلومتر و با یه بار 45 کیلویی تا 2 ساعت مداوم کار کنه. این ربات به خاطر موتورهای قدرتمندش میتونه بیشتر از 1.6 متر بپره، از ارتفاع بالای 1 متر شیرجه بزنه و با سرعت 6 متر بر ثانیه بدوه. تازه خیلی هم باثباته. حتی اگه مهندسا هولش بدن یا رو زمین لیز یا پر از پوست موز راه بره، میتونه تعادلش رو حفظ کنه. قابلیت دیگه باحال اینه که میتونه بره بالا پله، چه رو به جلو، چه عقب یا حتی به پهلو.
همچنین میتونه از شیب 45 درجه بالا بره و تو جاده‌های شلوغ و پر از وسایل حرکت کنه. واسه اینکه بفهمه کجاست و کجا بره، از یه دوربین با عمق زیاد و یه دوربین معمولی با کیفیت بالا استفاده میکنه. قراره از این ربات تو صنایع مختلف استفاده بشه، مثلا برای بازرسی از راه دور اجسام. باور کنید یا نه، تو آمریکا یه سگ رباتی با یه شعله افکن وصل شده به پشتش داره فروخته میشه. شرکت تروفلیم اخیراً از اختراع جدیدش به اسم ترموناتور رونمایی کرد و حالا دیگه میشه اونو خرید. این شرکت یه ویدیو جدید گذاشته که نشون میده ترموناتور چه کارایی میتونه بکنه. تو ویدیوی 2 دقیقه‌ای اول مخزن شعله افکن رو با مایع آتش‌زا پر میکنن و بعد ترموناتور رو میبینیم که داره آتیش میپرونه. حتی یه جا هست که داره میپره و همزمان آتیش پرت میکنه. شرکت تو وبسایتش اعلام کرده که ترموناتور اولین سگ ربات مجهز به شعله افکن تو دنیاست. قیمتش هم تقریبا $10,000. منتقدا خیلی نگرانن که اگه این ربات دست آدمای بد بیفته ممکنه خطرناک باشه. اونا با فروش این ربات به هر کسی که پولشو داره مخالفن. البته خود سازنده‌ها این ربات رو یه سلاح نمیدونن. اونا میگن ترموناتور یه ابزاریه که میشه واسه جلوه‌های ویژه تو فیلمسازی ازش استفاده کرد. ظاهرا شرکت تروفلیم تو این زمینه تو صنعت فیلم فعاله. به نظر میاد شعله افکن رو به مدل A ربات سگی یونیتریگو 1 وصل کردن. این مدل یه ربات 4 پای نسبتاً کوچیکه. البته سازنده‌ها میتونستن از یه مدل بزرگتر از شرکت بوستون داینامیکس استفاده کنن که شعله افکن برد و قدرت بیشتری پیدا میکرد، ولی شاید میخواستن از مدل اسپات استفاده کنن. البته شرکت بوستون داینامیکس به طور کل مخالف مسلح کردن ربات باشه. تو چمنهای مؤسسه تکنولوژی هند توی شهر کانپور یه اتفاق جالب افتاد. چند تا سگ واقعی با یه سگ رباتی روبرو شدن. این اتفاق باحال تو فستیوال تکنولوژی سالانه IIT کانپور به اسم تکنوکریتی افتاده و ویدیوش تو یوتیوب حسابی وایرال شده. تو ویدیویی که دکتر موکش بانگار، رئیس و مدیر عامل شرکت موکس روباتیک، یعنی سازنده این سگ رباتیک گذاشته، یه سگ ولگرد کنجکاو رو می‌بینیم که داره با احتیاط به سگ رباتیک نزدیک میشه. این ربات که با هوش مصنوعی پیشرفته مجهز شده، به شکل بازیگوشی جواب سگ رو میده. حتی به پشت غلط میزنه که شبیه رفتار یه سگ واقعی بشه. این حرکت توجه سگ‌های ولگرد دیگر رو هم جلب میکنه و اونا میان دور این ربات تازه وارد میچرخن تا ببینن تو قلمروشون چیکار میکنه. سگ واقعی یه ذره میترسه ولی سعی میکنه با سگ رباتیک بازی کنه و اونم سعی میکنه جواب تحویلش بده. بقیه سگا هم دارن سعی میکنن بفهمن این سگ جدید تو قلمروشون چیکار میکنه و دور این دوتا میچرخن. این ویدیو خیلی تو اینترنت دیده شده و کاربرا کلی کامنت گذاشتن. بعضی‌ها از دیدن این ترکیب باحال تکنولوژی و واقعیت ذوق زده شدن. بعضی‌ها هم پیشرفت‌های هند تو زمینه رباتیک رو تحسین کردن. یه شرکت زنجیره‌ای تو ژاپن به اسم یوری ناتاکی داره یه ربات بارمن رو تست میکنه که میتونه تو 40 ثانیه براتون آبجو بریزه یا یه کوکتل خوشمزه درست کنه. این ربات رو یه شرکت رباتسازی به اسم کیوبیت روباتیک ساخته. ربات یه بازوی رباتیک داره که نوشیدنی رو براتون میریزه و یه تبلت که احساسات ربات رو نشون میده و 4 تا دوربین که مشتری‌ها رو پیدا میکنه و روحیه‌شون رو تشخیص میده. این ربات خیلی باحاله. یه آبجو رو تو 40 ثانیه و یه کوکتل رو تو 1 دقیقه درست میکنه. حتی میتونه با تشخیص چهره و صدا مشتری‌ها رو بشناسه و با توجه به سن و جنسیتشون صداشون کنه که بیان ازش نوشیدنی بگیرن. این ربات از یه سیستم تشخیص چهره با دوربین برای فهمیدن احساسات مشتری‌ها استفاده میکنه. شاید سرعتش زیاد نباشه ولی ژاپنیای کم حرف از این کارمند جدید خوششون اومده. دیگه لازم نیست باهاش حرف بزنن یا برای اینکه یه آبجو سفارش بدن جلب توجهش رو بکنن. قیمت این ربات $82,000. شاید این اختراع باعث بشه تو رستوران‌ها و کافه‌ها که جوونا تو ژاپن خیلی علاقه به کار کردن توش ندارن، یه موج اتوماسیون راه بیفته.